الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. بعضی برادران و خواهران ما چنانند که وقتی به آنها نصیحتی کرده شود چهره ترش کرده با قاش و قواق میگویند گوری تو جدا و گوری من جدا، یا میگویند که اول تو خودت را بین، به من چی کار داری؟ از همه بدترش آن که همین که به آنها نصیحتی کرده شود فوراً تو را به گروهی نسبت میدهند. با این گفتار و کردار خود میخواهند که کسی آنها را نصیحت نکند یا میخواهند که عموما نصیحتگران نباشند. من برای این گونه برادران و خواهران پیامی دارم. اولا این که نصیحت کردن و کسی را از کار گناه باز داشتن و به کار نیک دعوت کردن طبق آیه های قرآنی و حدیث های گوهربار نبوی وظیفه هر فرد مسلمان است. حتی در آیه 110 سوره آل عمران خداوند این امت را بهترین امت قرار داد به خاطر آن که آنها امر به معروف و نهی از منکر می کنند، یعنی به این خاطر که آنها یکدیگر را نصیحت می کنند و از کارهای گناه یکدیگر را باز می دارند. و دیگر این که اگر پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم و اصحابش رضی الله عنهم گوری تو جدا و گوری من جدا می گفتند، حالا دین اسلام به ما و شما نمی رسید و ما و شما مسلمان نبودیم و در دین نیاگانمان یعنی دین زردشتی باقی می ماندیم و آفریدگار خود را نمی شناختیم، راه درست زندگی را نمی یافتیم و با مادران و دختران خودمان ازدواج می کردیم العیاذ بالله. و این را هم فراموش نکنید که خداوند در قرآن عظیم الشأن یکی از سببهای در عذاب گرفتار شدن قوم بنی اسرائیل را چنین بیان می کند. خداوند در آیه 79 سوره مائده می فرماید استعیذ بالله كانوا لا يتناهون عن منکر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. آنها از کار زشتی که انجام میدادند یکدیگر را باز نمی داشتند، قطعاً کاری بدی انجام میدادند. پس آیا شما میخواهید که کسی نصیحت نکند و به مثل قوم بنی اسرائیل عذاب خداوند بر سر این ملت آید؟ از این سخنان شما برمی آید که شما نصیحتگران و کسانی را که پیام خدا را به شما میرسانند دوست نمی دارید. پس این کار شما عجیب نیست، چون که هزاران نصیحتگرانی که خداوند فرستاده بود آنها را هم همین طور دوست نمی داشتند و با سخنان مثل سخنان شما آزار می دادند. خداوند در آیه 79 سوره اعراف از زبان صالح علیه السلام می فرماید استعیذ بالله فتولى عنهم وقال یا قوم لقد ابلغتكم رسالة ربی ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحین. پس صالح علیه السلام از آنها روی گردانید و گفت ای قوم، من پیام پروردگارم را به شما رساندم و برای شما خیرخواهی و نصیحت کردم، ولی شما خیرخواهان و نصیحتگران را دوست نمی دارید. برادران و خواهران عزیز، نصیحتگران را دوست دارید چون که آنها به شما پیام خدا و آفریدگار شما را می رسانند. اگر دوست نمی دارید از خدا بترسید و به آنها سخنان ناسزا نگویید. و السلام علی من اتبع الهدى. یادمان باشد که کیشه ما چه بود، آتش و آتش پرستی در سجود، هدیه آورد سوی ما یار رسول، دین را چون ماه تابان در هلول. آری آن ناجی از جنس بشر، آن راد مردی که نامش بود عمر، دین حق را هدیه آورد